پیام بزرگنامه‌ای برای من داری؟ نه واقعا عزیزم، مگر اینکه تبلیغات انتخاباتی به نظرت خبر خوشی باشن. چقدر دوستشم یه خبری از مرجان میگرفتم. وای مادر بزرگ قربونت بره، اینقدر ناراحت نباش، بیا بریم بشینیم و برای من درد دل کن. بیا نگاه کنین، الان وقت خوبی نیست آریا جان، نمیبینی که خواهرت باران کمی ناراحته و دلش گرفته؟ نه دیدم، یادش میره. حالا بیا نگاه کنی. من اینو توی یکی از کتابای علمی پدر بزرگ دیدم. حرف نداره، حالا ببینید، این آتشفشان از گل رس درست کردم و توشم جوش شیرین ریختم. حالا نگاه کن وقتی توش سرکه میریزم. این چه شد؟ اگه تا حالا نفهمیدی، خواهرت یک کمی دلش گرفته و این هیجان تو هم کمکی نمی کنه. ولی این کف، این ماده مذاب، این بهترین اتفاق زندگیمه. میدونی در این مورد یک ضرب المثل داریم. چرا من تعجب نکردم؟ اینجوری میگه: تا توانی دلی به دست آر، دل شکستن هنر نمی باشد. حالا ترجمهش؟ وقتی در زمان ناراحتی خواهرت تو شادی میکنی، مثل این سرکه روی جوش شیرین خشم و ناراحتیش رو به فوران میاری. چه جوری باید آدم غمگین رو شاد کرد؟ بهترین راه اینه که به حرفاش گوش بدی و کمی باهاش همدردی کنی. من همدردی کردم، من کمکش کردم وقتی تو گل افتاده بود، وقتی هم که فوتبال بازی میکنه من بهش نمیخندم. تازه اینایی که گفتی همه خوبن، ولی مهم اینه که تو شرایط مختلف چطور همدردی نشون بدیم. خب میگه چی کار کنم؟ در این مورد خاص به حرفاش گوش کن، بهش نشون بده که برای تو اهمیت داره و باهاش همدردی کن. آریا جان تو به این موضوع فکر کن، منم میرم و ناهار درست میکنم. همدردی؟ منو دارم یک کار جالب میخواد. آواز شادی، پیمان و دوستی، تو سفینه پرماجرا با پنگوان ها. سیجل کیوان. سه دو یک. مهربانی. آریا تو هم اینجایی؟ باران چی شده؟ تولدت مبارک. سال نو مبارک. تولدت مبارک باران. تولدت مبارک آریا. ما هفته هفته داریم برنامه ریزی میکنیم که تولد شما را جشن بگیریم. بو که نبردین. امروز که تولد ما نیست. تولد ما دو ماه پیش بود. سورپرایز شدی نه؟ حالا باید کادوهاتون رو باز کنید و بعدش هم با همدیگه یه ذره کیک بخوریم. من نمیام، حوصله ندارم. باران چشه؟ حالش خوش نیست. هر کاری هم که براش میکنی بیشتر تو خودش فرو میره. یه همچی چیزایی جالبه نه؟ مده مایشو رو میده. مرسی کیوان، خودت میتونی تنها بخوری، من میل ندارم. هوهو، حالا بهتر از اینم میشه. باران جان، این از طرف من و میجل برای شما. وای، یه لباس برای خانم خوشگلا. ولی اون که اینجا نیست باش بازی کنم. مرسی برای کادا، بازم فرقی نکردم. خواهش میکنم عزیزم، فقط ببخشید که خانم خوشگل خوشگلا اینجا نیستن. اینم بیا برای تو.
تایرای پرنده، فقط زیر کفشات ببندشون و بعدش راحت پرواز کن و برو. جیونمی از این بهتر نمیشه، خیلی خوبه فیجل. من دوست دارم سفریش بشم. خجالت بکش فیجل، تو یه افسری، چون من کاپیتانم بعد از آریا منم. نه ترس، نوبت همه تو میشه. به این میگن رفاقت مگه نه؟ باران جونم از چی ناراحتی؟ به هم بگو و چرا؟ هیچی، فقط حوصله ندارم. خیلی باحاله. معذرت میخوام. اصلا نفهمیدید که باران تولد خودش رو ترک کرد و رفت و اصلا این دختر خوشگل حالش خوب نبود. کروات عروسکی؟ اونم برای آریا؟ من که گفتم از صبح حالش گرفته است. قرار بودش که من یکم باش همدردی بکنم، ولی من الان مشغول این اسکیت فضاییام. خب همینجوری که نمیتونیم ولش کنیم به حال خودش، مهربونی دیگه. نه بیا بریم بخندونیمش مثلا. راستش یعنی مثل گوش کردن به یک کسی، اینجور چیزا. فهمیدم، بیایم براش تولد مفصل ترتیب بدیم پیش سلیمان. به این میگم راه حل. ولی اگه اونا فایده نداشی، باران حتی به مهمونی اولش هم توجه نکرد. فهمیدم که باید چیکار کنیم. خدای من، این چیه؟ این دستگاه عوض کن هوشیاره، فوق العاده است. چی کار میکنه؟ میتونه رفتار رو تغییر بده و باران رو خوشحالش بکنه، حتی خوشحالتر از دیدن یک جشن تولد بزرگ. من عاشق جشن تولدم. وای، خطرناک نیست؟ معلومه که خطرناک نیست، هیچ خطری نداره. الان براتون توضیح میدم، گوش کنید. ببینید، اینجا میتونید تایپ بکنید هر احساسی رو که بخواید، شادی، عصبانیت یا عشق. او عشق. کیوان، ما فقط میخوایم کاری کنیم که باران ناراحت نباشه. میشه اول من امتحانش کنم؟ از یک فیس لیف شروع میکنم. خوشحالی؟ خب اینه هاش. ما باید درجه استاندارد رو روی تنظیماتش بذاریم و 7 کافیه. اگه عقربه رو برعکس بچرخونیم چه اتفاقی میفته؟ ما اصلا نباید این کار رو بکنیم، چون اون وقت نتیجه کاملا برعکس و خیلی خیلی بد میشه. خب همگی آماده باشین، حالا ما به یه نفر احتیاج داریم. اینجا چه خبره؟ هیچی، میخوای یه چیز رو امتحان کنی؟ نه، فقط اومدم کدومو ببرم. ولی اگه فقط یه لحظه اینجا بشینی دوباره حالت خیلی خوب میشه. نمیخوام اون رو بشینم، ولم کن، میرم تنهایی بازی کنم مثل همیشه. به نظر میرسه باران از این که فقط خودش تنهایی بازی میکنه دلگیره. بهتره دیگه جشن برای باران نگیریم و جشن برای من جشن بگیریم. اینم لیستیه که من لازم دارم. شایدم بدم. اگه ازش بپرسیم و بهش گوش بدیم چی؟ شاید اونجوری خوشحال بشه. مادر بزرگ که اینجوری میگفت. من فکر کنم یه فکر خوبی دارم بچه ها. اگه باران نمیتونه روی این بشینه، خب ما که میتونیم. خوشحال شدن که صندلی نمیخواد، یه تولد مبارک هم کافیه. نه، منظورم این بود که ما میتونیم روی صندلی بنشینیم و اون درجه رو تنظیم بکنیم به روی اسمش چی بود؟ آریا؟ هم دردی؟ آره همینه. کاپیتان شما نفر اول. دوکی این خیلی کثیفه بابا. این بهتره. منو ببرید پیش کاپیتانتون. گرفتمتون. خب من میرم به کاری خودم میرسم، تا بعد. کاپیتان، من خیلی گرسنمه عزیزم، دلم داره ضعف میره، از گرسنگی دارم میمیرم، کمکم کن. من واقعا دارم میمیرم. عجیبه، علامت همدردی اصلا توش دیده نمیشه، از اولش هم بدتر شده. فکر کردی الان مادر تریزا میشه؟
خب احساست چیه؟ خوردم زمین، دست دست. این چیه دیگه؟ میگم کمکم کن. خودتو جمع کن رفیق. من افتادم نمیتونم پاشم که. این که تعجب نداریم. باری بابا. واه چی بی ادب شده. من بعدیه. چی؟ آره بیا بشین عزیزم. اگه منو کار داشتی من تو عرشم. البته خب میدونم که برای تغییر کردن یکم زمان لازمه، ولی این دستگاه خیلی عجیب شده که. خدافظ. کنجکاف شدم. خب کیوان جونم، برای یک احساس همدردی آماده ای؟ خب من هر کاری از دستم برمیومد انجام دادم، باقیش دیگه به خودتون مربوطه. باران چطوری هایی؟ بی‌حوصله‌ام. تو چرا نمیری با کفش پرندت بازی کنی؟ حالش نیست. جدی؟ خب بیا بریم با هم دیگه یه بازی خیلی خوب بکنیم. راستش من دلم میخواد یه کار جالب بکنم. راستی حالت بهتره؟ میدونی من فقط حالم گرفته نیست. امیدوارم که زودتر خوب بشی. خدافظ. میشکی به من گوش نمیده. من دلم برای دوستان تنگ شده، دوست دارم باهاشون بازی کنم. ها؟ کاپیتان زیجل گزارش میکنه بعد از اینکه یه گالم مهربونی از صندلی فیجل گرفتیم، عوض شدیم و به همدیگه خیلی توجه میکنیم. خیلی این واقعیه. وای شاو سنگا خیلی به حاله. نه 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 اونه نمیگم، اونجا رو. خلبانی که نشسته به جای خلبانی گیم بازی میکنه. میتونستین به من هشدار بدین اگه کمتر به اون موهاتی توجه میکردین. میجل قضیه چیه؟ چی شده؟ چه اتفاقی داره میفته؟ در مسیر شعبای سنگی برو مر، یکی دیگه در میاد. بگیشون بالا بگیر. برو بلش بکنیه. هر کس در موقعیت سروری خودش. چون این آخر خطه، خواستم میگم که همه تون رو دوست داشتم. سیف بگیرین میرم پایین. مفرود میای. من خوبم، شما چطورید؟ من خیلی خوبم. من خوبم. منم حالم راستش یه چیزیه. خوشحالم که همگی سالمین. با کمال احترام به شما کاپیتان عزیز، باید بگم که اگر نمیدونستید ما به یک شهاب‌سنگ بزرگ برخورد کردیم. اگه همه جوانب خوب در نظر بگیریم زیاد هم اتفاق بدی نبود. به این میگن فرود. مثل موقعی که سوار میخوری. هیچکی به من گوش نمیده. میدونم خیلی حس بدیه. من گشنمه. من برم ببینم سفینه چه شده. هی بچه ها قضیه جدیه. ببینی خانم گرگروه دوباره شروع کرد. من میرم به فیجل کمک کنم. منم مطمئن نیستم ولی فکر میکنم ولش بهتری. ما هر کاری که از دست اون برمیومد انجام دادیم و خوب نشد. بریم سراغ دشتولد و من دوباره. کاملا موافقم، هیچ وقت حالا اینا رو اینقدر بی ادب ندیده بودمشون. اونو بده من. دوست داری من کمکت کنم؟
معلومه که نه، مگر اینکه تو هم مهندس برق شده باشی یا اینکه بتونی از انباری چند تا ورق تریلیوم پرس شده رو واسم ورداری و بیاری اینجا. محض رضای خدای لبخند بزن، هیچ بلایی سرت نمیاد. سعیمو میکنم. هی فیجل، باران کجاست؟ فرستادمش انباری که چند تا فلز برام بیاره. اون فقط یه بچه است، این ورقه صدها کیلوه. پس فکر کنم که خوبه تو هم یه کار مثبتی انجام بدی. برو ببین باران کمکی میخواد یا نه. راستش اصلا نمیدونم چی تو اون کلت داره میگذره. فقط برو مزاحمم نشو که کارمو بکنم پسر. با کی داری حرفی زنی؟ چی؟ آها، من بچه ها رو فرستادم که برای من چند تا فلز بیارن. آفرین به تو، برم اینم کجا هن. آه چه سری، من دارم خودم رو داغون میکنم که این سفینه زودتر تعمیر بشه، ولی اونا بازیشون گرفته و قای موشک بازی میکنن. بیا ما هم بازی کنیم. خدای من، وای اینا دیگه چی هن؟ شاد صدامون بشنوه. کسی گوش با کنم رو چوره. خوب شد که اومدی. پس باران کو؟ وای خدا من، پسر انسان، باران کجاست؟ فیجل تو مسئله مترجمی، برو با این چیز صحبت کن. اونا نرمه گوش هستن، فکر کنم مسئولیت اونها اینه که به همه سیاره ها دلگرمی بدن. بپرس ببین باران کجاست. همه یه کارا با منه. برا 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 برا. اون گفت برا برا برا. ما موجودات عجیبی هستیم، در ضمن موهای تو یکی خیلی خیلی مسخره هستن. حسود. برا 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 برا. ای بس دیگه آقای بادی بادی بادو. سمت منو یه دست بیام. اونا میگن که ما باید بریم رئیس بزرگ یعنی ملکه اونها رو ببینیم. بردوها؟ این گوشه منو ملکه خودشون کردن. چرا؟ چرا؟ شاید منو دوست دارن. این خانم گوشه ها بازی کردن با خانم خوشگلا رو خسته کننده نمیدونن، نه مثل بعضیا. ده ما از تو خوشمون میاد، بیشتر موقع هم دوست داریم باهات حرف بزنیم. تازه ما سعی کردیم خوشحالت کنیم. ما برای یه جشنم گرفتیم، هیچکی بر من نگرفته. و هی ما به تو هدیه دادیم. ما همه سعی کردیم با لیزر احساساتمون رو برای تو مهربون کنیم. آره میدونی، همدردی. برا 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 برا. این آقا خانوم میگه شما اصلا همکاری نکردین. برا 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 برا. همدردی یعنی این که با کمال میل به کسی کمک بکنی، اول باید بهش گوش بدی تا بفهمی که مشکلش چیه. شما خیلی لطف کردید، ولی من با جشن تولد و اون دستگاه حالم بهتر نشد. خب اونا چه کار خاصی میکنن؟ اونا گوش میدن. ها؟ چی گفتی؟ بهش نشون بده که برای تو اهمیت داره. باشه من الان گوش میدم، به من بگو مشکلت چیه باران جون. واقعا میخوای بدونی؟ من خیلی دلم واسه دوستام تنگ شده، از اونجا که تنها دختر این جمعم هیچکی با من بازی دخترونه نمی کنه و من احساس تنهایی می کنم. پس اینو می خواستی به همون بگی؟ من خیلی متاسفم که بهت گوش نکردم. چه کار می تونم بکنم؟ همین الان که داری به من گوش میدی، خودش حس بهتری به من میده. و این کاریه که هیچ وقت از گاهی لیزر نمی تونه بکنه. خرابش کردم. تو چی؟ حالا فهمیدم، اون دستگاه قرار بود ما رو مهربون‌تر بکنه، در صورتی که کاملا برعکس عمل کرد. به همین خاطر میجل فیجل رو کمک نکرد وقتی فیجل خودش رو الکی رو زمین انداخت، یا زیجل هیچ کمکی به فیجل نداد حتی وقتی فیجل گفت من گشنمه، یا اینکه من به خواهرم گوش نکردم وقتی اون خیلی به من احتیاج داشت.
متوجه نشدید؟ هیچ کس به دیگری اهمیت نمیداد. تو در مورد خودت حرف بزن. دست نگه دارین، اینا دوستای منن، صبر کنید. به من خیلی خوش گذشت با شما خانم گوشا، ولی من باید برم. برا البته که اونا دوستای واقعی منن، نگاهشون کنین چقدر مهربونن. منو ببخش آبجی جون. ام نداره، خیلی خوشحالم دوباره خودت شدی. خب باران، زمان اون رسیده که تو به صورت رسمی کاپیتان این سفینه فضایی باشی. فقط برای چند دقیقه. وای نگاهش کن، مثل ملکه شدی تو. خیلی خوشحالم که شما ها را دارم، دوستایی که به من گوش میدید و هوامو دارید. میچل بریم خونه. هرچی شما بگی قربان. نگاه این عکس رو مرجان فرستاده، یه آبشاره خیلی خوشگله. چقدر خوب که میبینم کوچولوی مادر بزرگ بهتره. بگو ببینم چطوری؟ من حالم خیلی بهتره مامانی، از آریا خیلی ممنونم. آریا؟ بگو ببینم چی کار کردی؟ من فقط بهش گوش کردم. چه روش خوبی برای همدردی عزیزم. وقتی کسی ناراحته با شاد نشون دادن خودت نمیتونی اونو خوشحال کنی. مثل این میمونه که تو هوای سرد کتو ازش بگیری، یا نمایش سرکه و جوش شیرین. دقیقا همینه عزیزم. همدردی یعنی این که زمان بگذاری و کشف کنی که مشکل طرفت کجاست. اون دیگه چیه؟ آزمایش آریا منو یاد یک دستور پخت قدیمی انداخت که واسه پدر بزرگ درست میکردم. یادش بخیر. و خواهشم مواظب پدر و مادرمون تو سفر باش. و مرسی برای داداشی گولم که به حرفان گوش میده. باران دیگه نمیخواد اینقدر تکرار کنی. آمین.